بامش بیش برفش بیشتر. The greater the roof, the greater the snow. در یک شهر کوچک و زیبا 2 برادر زندگی می کردند، کامیار و مهران. خانه کامیار خیلی بزرگ بود و بام آن پهن و کشیده. خانه مهران کوچک و دنج بود، با بامی جمع و جور و دلنشین. مهران همیشه می گفت خانه‌ام کوچک است، اما آرامش بزرگی دارد. کامیار همیشه به مهران فخر می فروخت. او می گفت خانه من مثل یک قصر است، حیاط بزرگ، اتاقهای زیاد و بام وسیع. مهران لبخند می زد و سر تکان می داد. بله کامیار جان، خانه تو واقعاً بزرگ است، اما هر چیز بزرگی مسئولیت بزرگ هم می آورد. یک شب زمستانی باد سردی وزید و از آسمان دانه‌های درشت برف شروع به باریدن کردند. صبح روز بعد همه چیز سفید سفید بود. کامیار و مهران باید برف‌های روی بام را پارو می‌کردند تا سقف خانه‌شان آسیب نبیند. هر دو پاروی خود را برداشتند و کار را شروع کردند. بام کوچیک مهران کار زیادی نداشت. او با انرژی تمام برف‌ها را یکی یکی به پایین ریخت. مهران در مدت کوتاهی کارش تمام شد. او با یک لیوان چای داغ کنار پنجره نشست و به بام بزرگ کامیار نگاه کرد. کامیار هنوز در میان کوهی از برف نفس نفس می‌زد. کامیار با صدای گرفته نالید. ای وای، این بام کی تمام می شود؟ چقدر سخت است این همه پارو کردن. مهران از پنجره با صدای بلند گفت. هر که بامش بیش، برفش بیشتر، برادر جان، صبر کن. الان میایم کمکت. و با پارویش به کمک کامیار شتافت. کامیار با شرمندگی لبخند زد و درس بزرگی گرفت.